سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه و هر جا که هستید خوش و خورم و سلامت باشید. میخوام تو این ویدیو در مورد دیدن نورهای سبز، سفید، بنفش و حالا یه سری نورهای دیگه که البته کمتر پیش میاد، بیشتر این سه تا نور هست صحبت کنم که با چشم سوم دیده میشه. خیلی اتفاق جالبیه، خصوصا اوایلش اتفاق میفته، یعنی اوایل که داره یه مقدار انرژی توی این چاکرا بیشتر سوق پیدا میکنه. این تجربه ها برای اون فرد و برای سالک اتفاق میفته. خب ببینید دوستان، یه توضیح خدمتتون بدم و فلسفه این قضیه رو عرض کنم خدمتتون. اول اینکه ببینید، من یه ویدیو دارم، تمرین چشم سوم، تمرین با شمع. خب کسایی که به اون مرحله برسن که در واقع نور شمع و شعله شمع رو با چشم باز ببینن، یعنی اینقدر تجسم تصور کرده باشن که شعله شمع رو با چشم باز ببینن، معمولا این اتفاق دیگه براشون عادی میشه، یعنی دیگه خیلی اتفاق میفته براشون و در واقع تعدادش خیلی بیشتر میشه و کلا چشمشون تو این زمینه فعالتر. و اون تمرین شمع وقتی که شما زیاد انجامش میدی، چشمت توی حالت بیداری مقدار فعالتر میشه و البته اینا خب بازم هنوز خیلی لولای پایینیه، ولی این اتفاق برات راحت‌تر میفته. یعنی دیدن نورها، مثلا داری نمازی میخونی یا میبینی یه نور سبز از جلوت رد شد، یا مثلا نور بنفش میبینی بالا سرت داره میچرخه، همچه اتفاقایی میفته. ببینید، اولا دوستان من بهتون بگم یه اشتباه بزرگی خیلی فکر میکنن، فکر میکنن اینا مثلا نورن، اصلا اینا انرژی هست دوستان. اینا نور نیست، انرژی هست. انرژی رنگی هستن. خب در واقع یعنی بخوام درست‌تر بهتون بگم، یه انرژی رنگیه. خب چرا رنگش مثلا سبزه، چرا سفیده، اینا رو الان میخوام خدمتتون عرض کنم. و یک اشتباه دیگه هم که سری میکنن، یه سری موجودات نورانی هم هستن که ظاهر شدنشون برای فرکانس های پایین، یعنی کسایی که هنوز چشمشون کامل باز نشده نمیتونن ببینن، لحظه ایه. یعنی چی؟ یعنی یک آن مثلا شما یه سری چجوری میگن، یه تداخل فرکانسی پیش میاد، یه شکافی پیش میاد، یک لحظه شما یک جرقه ای میبینید. خب موجودات نورانی هم اینجوری هم. و خب اونا داستانشون فرق میکنه، شکل نورشون هم حتی یه مقداری فرق میکنه با این انرژی های سبز و بنفش و سفیدی که عرض میکنم خدمتتون. و تشخیصش هم خیلی راحت تره، تشخیصش هم راحته. حالا یه خورده تجربی هم هست البته، حالا عرض میکنم خدمتتون. خب ببینید، شما وقتی که عبادت میکنید، شما وقتی که مثلا میشینید دعای خیر میکنی برای دیگران، چقدر قویه. مثلا میشینی تو نماز شب میگه اللهم اغفر للمؤمنین و المؤمنات و المسلمین و المسلمات، میگی خداوند ببخش برای تمام مؤمنین و مؤمنات، ببخش گناهان تمام مسلمانان زن و مرد رو. یا اصلا دعا میکنی برای اطرافیانت. چرا تو نماز شب مثلا میگم برای 40 تا مؤمن دعا کنید؟ دعا میکنی مثلا برای ببینم خالت، برای پسر خالت، نمیدونم برای دختر خالت دعا میکنی، مثلا میدونی مشکلشو، میدونی موانعشو. خصوصا کسایی که میخوان انرژی معنویشون خیلی قدرتمندتر بشه، برای کسایی که تو درجات پایین معنویت هستن، مثلا استغفرالله مثلا خدا مثلا به طرف خدا رو قبول نداره، یا ممکنه به بزرگان معنوی، نورهای الهی مثلا بد و بیرا بگه. خب برای اینا واقعا باید بشین دعا کنیم، استغفار کنیم و بخوای که خداوند کمکشون کنه به راه راست هدایت بشن، بتونن این مقداری از این انرژی منفی که دورشون احاطه کردن، در واقع انرژی منفی که البته اونها به خاطر اعمال خودشون در واقع احاطه شدن درش، از اونها بتونن رهایی پیدا بکنن. خب شما وقتی این کارا رو میکنید، یه انرژی نور خیلی قدرتمندی تشکیل میشه که حالا بسته به این که نیت درونی شما چی باشه. خب یه موقع شما داری انرژی عشق میدی،
خب انرژی کسایی که مثلا انرژی عشق میدن، کسایی که عاشقانه خداوند رو عبادت میکنن. طرف مثلا یه حاجت نمیگه، مثلا یه 4 تا نماز میخونه 50 تا حاجت پشتش مثلا میخواد. خب اینا مال آدمای فرکانس پایینه دیگه. حالا ما بعدا در مورد که فرکانس بالا چجوری رفتار میکنن، فرکانس پایینا چجوری رفتار میکنن، چجوری فکر میکنن، همه اینا رو بعدا توضیح میدم خدمتتون که اصلا به چه شکله. چون مثلا من حس کردم، میگم مثلا آدم فرکانس بالا، طرف مدیوم فرکانس بالا، اصلا خیلی درک درستی ندارن. فکر میکنن همینجوری، فکر میکنن یه آدم فرکانس بالا یا مثلا میشه شروع گذاری میکنه پس دیگه فرکانس بالا. نه، هم چیزی نیست. اینا کاملا اصلا حساب کتاب داره، اصلا حساب کتاب ریاضی داره. خیلی براتون جالب باشه، هیچ کس هم همچین حرفی رو نزد. من تمام اساتیدم که دیدم اصلا نمیدونن همچین چیزی هست. و اصلا مقیاس عددی داریم، ما خودمون قشنگ میتونیم بفهمیم الان تو چه فرکانسی هستیم، بسته به تفکراتمون خودمون قشنگ میتونیم متوجه بشیم، چون اینا عدد داره، مقیاس عددی داره. حالا خدمتتون عرض میکنم که ویدیو جداگانه اگر خواستین و دوست داشتین حتما تو کامنت ها بگین که توی این مورد هم صحبت میکنم که اگر تواضع زیاد بود توی اولویت قرارش بدم. آره داشتم میگفتم خدمتتون. خب ببینید نور سبز، چرا نور سبز میبینه بعضی؟ خب طرف تازه داره ارتباط قوی تری با خود من پیدا میکنه، در واقع خیلی عاشقانه عبادت میکنه، با محبت عبادت میکنه. خب اینا نورهای سبز معمولا بیشتر برای اینها اتفاق میفته. توجهید؟ نور سبز میبینه مثلا جلوش رد میشه یا میخوابه، میبینه بالای سرش یا چشمش رو میبنده یا با چشم باز رد. و پس ما خیلی هم میگم 50% با چشم بسته، 50% با چشم باز این اتفاق میفته. میبینه که نور سبزی داره میچرخه. گفتم بدون در اصل اینا انرژی که خودت تولید کرده و به این ترتیبه. پس این شد از نور سبز، که به نور سبز در واقع یک نوریه که از انرژی چاکرای قلب بیشتر تشعشع پیدا کرده و چاکرای قلب هم که میدونیم انرژیش رنگش سبز رنگه. بعضی اون نور بنفش میبینن. نور بنفش خب الان دیگه باید حدس بزنیم مال کدوم چاکرا. نور بنفش چاکرای در واقع برای چاکرای تاجی میشه، ولی خب میتونیم بگیم شاید بعضی موقع مخلوطه با چاکرای چشم سوم، یعنی انرژی که صادر میشه بتونیم دقیقا بگیم از چاکرای تاجیه یا چشم سوم، ولی این نور بنفش رنگه. خب حالا اینا چی علتش؟ نور بنفش رنگ نشون دهنده درک و شهود قویه در شما. این داره درک و شهود داره قوی تر میشه، یه انرژی قدرتمندی داره دریافت میکنه. و خب اینها معمولا افرادی هستن که یه مقداری حقیقت هستی رو متوجه شدن، یه مقداری ابعاد وجود انسانی رو متوجه شدن، یه مقداری درک کردن که عاقبت به چه شکل هست، درک کردن که مثلا اهمیت ارتباط با خداوند، اهمیت این که ما روحیم، در واقعیت ما این جسم نیستیم، ما خیلی زود این جسم رو ترک میکنیم. واقعا به باور و یقین عملی رسیده، نه اینکه مثلا همجوری زبونن یه چیزی بگه که 99% افراد به این شکل مثلا میگه من خدا رو مثلا من قیامت خیلی باور دارم، خیلی اعتقاد دارم، ولی در عمل میبینی که مثلا تنها چیزی که دغدغه‌ای که نداره اینجور مسائله. خب یه آدمی که یه مقداری توی این زمینه داره قوی میشه، داره یه سری انرژی ها این چاکراش دریافت میکنه، این داره باز میشه، نور بنفش میبینه گردش. خب بعضی موقع مثلا میبینید مقطعی شما این انرژی رو تولید کردی، خب میبینیش هم هست، مثلا میبینید این هفته خیلی اوکی، ولی مثلا ممکن هفته بعد مقدار باور و اعتقادات ضعیف‌تر شده باشه. خب بسته به شرایط محیطی، بسته به خداهای شیطان. بالاخره ببینید دوستان، شما وقتی وارد این سیطره میشید، وارد این صعود میشید، وارد این عروج میشید، واقعیتی که شیاطین هم تلاش‌هایی میکنن که شما رو بکشن پایین، بکشنت پایین، حالا هر مدلی که نقطه ضعف داری دیگه. و توی سالک، توی که داری توی این مسیر قدم برمیداری، باید خیلی حواست جمع باشه.
باید خیلی دقت داشته باشی. مثلا بعضی نقطه ضعفشون نمیدونم دروغ زیاد میگن، یکی نقطه ضعفشون مثلا ارتباطات جنسیه، دقیقا از همون منفذ وارد میشه، میکشه پایین، نمیخواد فرکانس رو بکشه پایین. تو میخوای یه خورده به خودت بیای، تو میخوای یه خورده وجودت الهی بشه، یه خورده نورانیتت بیشتر بشه، یه خورده بیشتر تو فکر خدا باشی، عاشقانه خدا رو عبادت کنی، آرامش، سطح آرامشت بره بالا، سطح فرکانست بره بالا، کنده بشی از این مادیات، از این نگرانی، از این کمبود، از این احساس نیاز همیشگی، کنده بشی، میان میکشنت پایین، میان فرکانست رو میارن پایین، نمیذارن به شکل و انواع مختلف دیگه. خدا پناه ببری، باید دوباره به خودت بیای، بعد آرامش تو حفظ کنی، سکوت ذهنی تو حفظ کنی. و نور بنفش رنگ بیشتر برای این مسئله. حالا از این نورها قوی تر شاید شما فکر کنید مثلا نور سبز رنگ و بنفشتر، مثلا بنفشتر نور سبز و بنفش مثلا قوی هم، در صورتی که نور سفید از این دو تا نور قوی تره. نور سفید نشونه اتصاله. نور سفید، کسایی که نور سفید میبینن مثلا میچرخه تو خونه، یا داری نماز شب میخونی، یا داری نماز میخونی، یا داری ذکر میگی، و میبینی که نور سفید رد میشه، نور سفید قوی تر. و حالا یه سری، حالا این نورهایی بود که میبینی، یه سری موجودات نورانی هم هستن که گفتم یک وقتی که میان بهت سر میزنن، چی بگم، خب الان ما یه سری حرفا رو آدم میخواد بزنه، یه ده میان حرفای نامربوط میزنن، مسخره میکنن، آدم نمیتونه واقعا چی بگم. ببین یه بذار بگیم دیگه. ببین یه سری موجودات نورانی وقتی مثلا میخوان، وقتی تو مسیر قرار میگیرین و میان بهت سر میزنن، میان کنارت، یه سری انرژی ها بهت میدن، تو اصلا ممکن متوجه هم نشی، و اصلا اوایل که در 99% مواقع اصلا اوایل متوجه نمیشی، یه خورده که فرکانست میکنه میره بالا، اینا که میان سر میزنن بهت، میان مثلا میان کنارت، یه سری انرژی ها بهت میدن، یه سری انرژی منفی رو ازت دور میکنن، کمکت میکنن، برات دعا میکنن، از این از مسائل پیش میاد. حالا شما نمیدونید عزیزم، خدا شاده تو هنوز تو حد نرسید، نه من میگم دروغ نمیگم، اینها واقعیت. یه سری افراد حتی مثلا میبینی با سنین کم طرف حتی کار خاصی هم انجام نداده ها، ولی تو فرکانس هست، میره حلال خورده، نمیدونم قلب پاکی داره، ذهن پاکی داره، این اتفاقات داره براشون پیش میاد. چیز عادی آلمانی خورد بیشتر تجربه کرده باشه، مثل واقعا طبیعیه، واقعا نمیدونم چرا باور نمیکنید، مثلا فکر میکنن کسی این حرفا رو میزنه بعد صبح بره آسمون، شب بیاد پایین مثلا از آسمون ببینه چه خبره تو این دنیا. تو با آدم عادی براشون همچه اتفاقاتی پیش میاد، چیز عجیب غریبی نیست. تو اگر تجربه نکردی، تو تجربه نکردی. شاید میلیون ها آدم در سراسر کره زمین چشم سومشون بازه، میلیون ها آدم در سراسر کره زمین تجربه برون فکنی کردن، تو نکردی. تو فکر می‌کنی چیز عجیب غریبه، یه موجود دیدن، یه موجود مثلا ماورایی دیدن، تو برات عجیبه، تو تجربت کمه. نباید بیای مثلا بقیه رو مسخره کنی، بیا بقیه توهین کنی، نمیدونم فلان، شما توهمی هستی، نمیدونم پس اینجا تو یوتیوب چیکار میکنی، اگر اینا رو مثلا دیدی تو یوتیوب چرا هست، چیز عجیب غریب، مثلا ما تو مبهوت آدم میمونه چه توقعاتی چه تفکراتی افراد دارن. توجه نمیشه واقعا. من خدا شاده باعث شد 90% حرفایی که میزنم سانسور میکنم، 90% چیزا رو واقعا نمیتونی بگی. آقا مثلا بگی یه اون فکنی اتفاق میفته، یه سری اتفاقات میفته واقعا اصلا انگار تو فیلم های هالیووده، برای خب این واقعیت چجوری بگم، نمیدونم واقعا گیجم توی زمین هنوز، خصوصا جدیدن خیلی افراد بیشتر میبینم. خب داشتم میگفتم خدمتتون که به چه شکله. ببینید ما این موجودات نورانی، داشتم در مورد موجودات نورانی عرض میکنم خدمتتون. موجودات نورانی وقتی میان بهتون سر میزنن، یک تلالویی میبینید شما که اونم اینجوری نیست که در حد یه مثلا یک ثانیه، یه صدم ثانیه. چه اتفاقی میفته؟ یک جرقه ای میبینی شما، خب یه جرقه ای میبینیم که خیلی هم مشخصه. این مثلا شما خیلی موقع این اتفاق اوایل مثلا من برای خودم
این اتفاقات پیش میاد چجوری بود؟ مثلا اینجا تلویزیون باشه، خب مثلا میدونم پشت تلویزیون یه جرقه زدی و پشت تلویزیون ها، یا مثلا تو این اتاق نشسته بودم میدونم تو اون اتاق مثلا جلوی فلان، جلوی مثلا میز فلان یودم یه جرقه میزد. مشخص بود که چجوری میگم، انگار که یه موجود اومده واقعا تو این بود، اومده تو این لایه، این شکله که مثلا توی پشت فلان قرار گرفته، پشت تلویزیون الان قرار گرفته، از لحاظ فیزیکت مثلا اون پشته که نورش از اون پشت مثلا دیده میشه، یعنی تلویزیون یه خورده از نورش رو گرفته، اون پشت رو یه خورده روشن‌تر کرده، اینجوری به این شکله. نباید بترسی، چون بترسی دیگه نمیبینی. میفهمم میترسی، نمیخوان آثارت بدن که توجه اینا موجودات نورانی هم، موجودات خداپرستن، الهی هم، بسیار بسیار مهربانن، اصلا باورتون نمیشه حد مهربانیشون، حد محبت و لطفشون، خدا شاهد باورتون نمیشه اصلا. مهربون ترین آدمی که دیدی کیه؟ شاید صدها برابر اون، اینجوری باید بگم. بعضی موقع خودم احساساتی شدم، یاد مثلا این مسائل افتادم. آره خلاصه به این شکله و میان بهتون سر میزنن، تلالوی شما میبینی. حالا مثلا بسته به انرژی اون موجود، خب بسته به انرژی اون موجود شما ممکنه نور سفید ببینی یا ممکنه نور سبز ببینی. خب و اونا هم مثل ما هم دیگه، یعنی یه موقعی مثلا میبینی نور سفیدشون قوی تره، یه موقعی میبینی مثلا نور سبزشون قوی تره، بسته به شرایطشونه. اگر اثر مثلا خیرخواهی و محبت و عشق مثلا به سر زده باشه، احتمال اینکه مثلا نور سبزش رو ببینی بیشتر. نمیشه بگم، ولی ایناست، این نورای زیباییه. حتی مثلا بعضیاشون هستن که حالا میگم مثلا شما یه سری عبادت ها که انجام میدی، خب یه سری موجودات نورانی هستن که چجوری بگم، باید ماره خیلی ضعیف باشن، خیلی خیلی مثلا میگم ماره بودهای پایین تر باشن. اینا مثلا ولی موجودات نورانی هن، الهی هن. چجوری هم مثلا مثل یه پروانه است، یه پروانه است، مثلا میاد چیکار میکنه، از انرژی مثبت تغذیه میکنه. خب اونا موجودات نورانی هن، موجودات خوبن، ولی چجوری بهتون بگم، خیلی سطح پایینن، خیلی از لحاظ مثل یه حیوانات شاید دنیای ماورا باشن، نمیدونم چه حالتیه، من خیلی خودم در این زمینه اطلاعات کامل ندارم واقعا و نپرسیدم واقعا توی زمینه. ببینید به این شکل اینا مثلا میبینیشون، خب مثلا یه پروانه بنفش رنگ ممکنه ببینی، پروانه سبز رنگ، پروانه سفید رنگ، خیلی هم قشنگن و فوق العاده زیبان، اصلا یه لحظه میبینیشون انگار کل اون شب ساخته میشه، انقدر قشنگن. یا میان دورت میچرخن، میان بالا سرت، معمولا پروانه ها این مثلا از پشتت رد میاد، پشت میاد کنارت رد میشن، حالت اینجوریه. پروانه ها هستن، یه سری موجودات دیگه هم هستن که من اینو شنیدم، البته من خودم اینو تجربه نکردم، که اینها مثلا یه حالتی هن که مثل یه آدمای کوچولو، اینجوری مثل آدم کوچولو هن، اونا موجود نورانی هن، مثل آدم کوچولو هن ولی مثالت بال دارن، خب مثل آدم کوچولو ولی یه ذره بال دارن. اونا هم میبینن مثلا ممکنه ببینید اینا هست، داری انرژی مثبت قدرتمند تولید میکنی، انرژی مثبت اتصال با خداوند داری تولید میکنی. خب اونا خیلی ارزشمند دیگه، میان مثلا ممکن از اینا بهره مند بشن یا خوششون بیاد یا بیان بهت سر بزنن، ولی نمیدونیم باید از طرف خداوند میان چجوریه، واقعا نمیدونیم، مطلع نیستیم روز اسرار همه چیز هم دوستان نمیتونی بپرسی، این واقعیته. من خودم این بی تجربگی رو داشتم، مثلا هرچی میدم از این بنده خدا میپرسیدم ازشون فلان فلان، نمیدونم حرف نمیزدم. بعد دیگه فهمیدم که یه سری چیزا به موقع بهت گفته میشه، مثلا نباید کنجکاو سریع باشی، همه چی رو بخوای سود بدونی، یه سری چیزا سود بدونی حتی باعث انحرافت میشه. خب یه سری افرادی که مثلا من اینو خیلی تجربه کردم، یه سری افرادی که مثلا طرف اصلا باور نمیکنه که انسان به جز این پوست و گوشت مثلا استخون و نمیدونم یه 4 تا سلول به جز این یه ابعاد دیگه هم داره. خب تو بیا یهو بگو مثلا این فروپکنی کردم در ابعاد فلان ارفا رو دیدم، خب اصلا طرف
شاخش میزنه بیرون، اصلا میگه چی میگه، شما توهمی هستی. میدونی چی میگم؟ حالا باید توجه داشته باشیمش و هر چیزی رو به موقعش بهت گفته میشه، نگران نباش. و آره، پس چی شد؟ یه سری موجودات هستن، یه سری هم نورها هستن، انرژی هایی هستن که خودت تولید میکنی. این دوتا قش باعث میشه که تو اینها رو ببینی و خیلی مهمه که نترسی، خصوصا اگر موجودات بفهمن میترسی دیگه نمیان، دیگه سعی میکنن که خیلی از دور در واقع یا موقعی که خوابی مثلا بیان که اذیت نشی دیگه، نترسی دیگه. این نمیخواد اذیتت کنن که، نیت بعدی که ندارن که. تو میترسی، تو بی تجربه ای، تو مثلا خیلی برات عجیب غریب بود، نامعنوسه. و به این ترتیب عبادت بکنین یا خودسازی بکنین، مثلا هر شب بشینین روی اخلاقیاتت کار کنی، فکر کنی، صحبت کنی، کتاب بخونی، تو اینترنت سرچ کنی، مثلا در مورد صبور بودن سرچ کنیم چجوری صبور باشه، معنی صبر چیه. مثلا من خودم فکر میکردم آقا مثلا صبر معنیش اینه مثلا تحمل کردن، در صورتی که صبر معنیش اینه که شما آرامش داشته باشی در برخورد با چالش ها و بهترین واکنش رو داشته باشی. فکر میکردم مثلا آدم صبور آدمی که زجر میکشه، چی نمیگه و نمیدونم فلان، تحمل میکنه، در صورتی که معنی درست صبر اینه حفظ آرامش در برخورد با چالش ها، حفظ احساس خوب و انتخاب بهترین واکنش. آدم صبور یهو نمیپره به بقیه، نمیدونم یهو واکنش احساسی نشون نمیده، بهترین واکنش رو از خودش نشون میده، بهترین ورژن خودش رو تو موقعیت های مختلف ارائه میکنه. همین رو خودسازی میشه، همین رو کم کم درست میکنی، یهو میبینی کلی فرکانست کشید بالا. دوستان فرکانس میکشه بالا، گفتم من واقعا باید در این زمینه صحبت بکنم، امیدوارم که تمایل داشته باشه، چون من تو مباحث خودسازی صحبت میکنم یه عده مثلا میگه تمایل احساس من ندارم، نمیدونم چرا، در صورتی اصل داستان همین. این اتفاقات برات میفته که در واقع متوجه بشی که آقا این خودسازی بسیار اهمیت داره. خودسازی هست که داره نور تو رو تقویت میکنه، خودسازی هست که تجربه ماورایی تو رو تقویت میکنه، افزایش میده و اصلا آماده میشی. موجودات نورانی من دور براتون میگیرن، این هاست. اما یه سوال دیگه هم بود که دوستان تو کامنت گفته بودن که اصلا این ویدیو رو من درست کردم، یه عزیزی یا چندین نفرات، یک عزیز نبود، در طول مثلا یکی دو ماهی که این کانال رو انداختم خیلی اومدم این سوال میپرسن آقا ما نورای سبز میبینیم، نور بنفش میبینیم و خیلی دیگه این تعداد سوال زیاد شده بود تو این زمینه که اومدم این ویدیو رو براتون درست کردم. اما یه مبحث دیگه هم که عزیز دیگه پرسید گفت من دود میبینم. در مورد دودم بهتون بگم، ببینید در مورد دود چجوری یه خورده بحث خطرناک میشه، یه خورده باید خیلی احتیاط کنیم. ببین اگر دود سیاه باشه معمولا یه انرژی منفیه. حالا ممکنه یه موجودی باشه که خب تو فعلا نمیتونی اونو درست ببینی، به شکل دود میبینی، به شکل یه دود متحرک ممکنه ببینی، ممکنه مثلا یه دود کوچولو ببینی. معمولا یا انرژی منفیه یا یک سری چجوری بهتون بگم، یه سری موجودات ماورایی هستن که مثل دودن فقط و حالتی هن که میان یه سری مثل لجنخوار، مثل انرژی، نمیدونم هم حالت اینجوری هن. خب میان ممکنه مثلا به شما بچسبن، ممکنه به حاله بدنتون بچسبن، ممکنه حتی مثلا یه سری وسایل بچسبن، چون میگم یه سری وسایلی که خب برای خودشون انرژی دلخواهشون داره میان میچسبن، اونام هست. اونام ممکنه باشه که داری پاکسازی میشی و یهو از داری عبادت میکنی، یهو میبینی از بدنت مثلا ممکنه بره. خب برای بعضی این اتفاق میفته، برای خود من شخصا همچین چیزی رو اتفاق نیفتاد که مثلا بدنم، چون من قبلش پاکسازی کرده بودم بعد شروع کردم به مثلا باز کردن و تمرینات و اینا. ولی خب یه سری افراد ممکنه که این دوده رو ببینن، ممکنه هم هستش که اگر دودش مثلا بس به حجمش هم داره، البته اگه حجمش مثلا حدی باشه که مثلا یه جن کوچولو هستش مثلا این قدریه، خب در اون حد هم ممکنه که مثلا اجنه باشه که حالا شما نمیتونید، چون فرکانس هنوز چشم درست باز نشده به شکل دود اونا رو میبینید. ولی اگه مثلا خیلی کوچولو باشه، یه دود مثلا این قدری باشه، یه دود این قدری واسه در این قیاس اینا باشه، بیشتر همون انرژی خاران که نباید هم بترسی اصلا، خیلی مهمه.
که نترسی و هیجانی نشی. اینها رو دیدی و همون دیگه، همون پاکسازی خودت رو ادامه بدی. مثلا هر روز در واقع دارم در مورد دود سیاه میگم، مثلا هر روز یه آب و گلاب روش آیات 60 بار بخونی بخوری، خیلی فوق العاده است. آیت الکرسی بخونی، همون تنظیم نفس هم که کار کنی، معمولا دیگه اینا همچین چیزایی بهت نخواهند چسبید و ازت دور میشن، کلا نمیتونن تحمل کنن انرژی نور تو. به این ترتیبه. آره اینم از ولی خب دود خاکستری معمولا بعضی موجودات هستن که خوبن، ما نمیتونیم مثلا بهتون میگم مثلا دودش هم مثلا حجمش زیاد بود، موجودات عادی هم نمیتونیم بگم خیلی هم نورانی هم، ولی خب خوبن، میتونیم مثلا خطرناک نیستن. ممکن اونا مثلا بیان بهتون سر بزنن یا ببیننتون. و دود دود که اصلا دود سفید که کلا نداریم، مثل حالت سفید که بخار میشه که معمولا همون حالتهای جرقه و اینا پیدا میکنه که برای موجودات نورانی ممکنه بشه. به این ترتیبه. آره حالا بازم توی این زمینه سوالی داشتید میتونید بفرمایید. و اینکه حالا اگر نور دیگه هم دیدیم، مثلا بعضی ممکنه صورتی ببینن و اینا، که خیلی کمتر پیش میاد. اصلا میگم خیلی به حالت روحی طرف بستگی داره، ولی خب اکثرا این دو سه رنگ رو میبینن، یا بعضی آبی ممکنه ببینن. آبی هم خیلی زیاده. و آبی هم میگم بیشتر برمیگرده به باز شدن چشم سوم یا ذکرها. یه سری ذکرها هستن که شما وقتی میگی مثلا آبی تولید میشه، انرژی آبی رنگ تولید میشه، اینا هست. حالا اگر نور خاص دیگه دیدی که در واقع معنی و مفهومش متوجه نشدیم، میتونی توی کامنت ها بپرسی، در خدمت هستم. مرسی از حمایت هاتون. انشاءالله که در پناه خداوند باشید و همیشه سلامت و خوش باشید در کنار خانواده هاتون. فعلا خدا نگهدارتون باشه.